غزلی تازه ایجادی شاعری تاجیک داد خدا اسازاده در قرائت بنده. در سویدای دلم خار خلیده است دریغ، حالیا قصری سخن دستی پلید است دریغ. بعدی تو آچه در این دهر پر از فتنه و شور، چشم من آدمی یک روی ندیده است دریغ. بیخبر غرقه این رنگ جهانند همه، گرچه دانند ره مرگ بعید است دریغ. همه انگشت اشارت کندم ببختم، کفتری بخت به سویم نپریده است دریغ. فخر مردم که همه سولت و مال است کنون، مرگ را با زر و زیور کی خریده است دریغ. سفله را چون ره و رفتار دگرگون نشود، همچو گوساله به کهدان دویده است دریغ. اکثرا فکر نمایند که پاینده زیند، مرگ را آدم و حوا که چشیده است دریغ. پدرم تربیتم کرده که حقگو باشم، حرف حق کم طرف و غیر مفید است دریغ. در سین و سال جوانی به خدا آچه جان، مرغ دل از قفس سینه پریده است دریغ. در قطار دیگران نوبت بخت ایستادم، احتمال است مرا بخت سفید است دریغ. ما از روی خجالت که همه رسوایی است، بیشتر روی خودش پرده کشیده است دریغ. با همه درد و غم و ناله و فریاد و علم، از لب کوزه ما رحم چکیده است دریغ. هر نفس داد خدا دل برای عشق تپد، وای آن دل که در این ره نتپیده است دریغ.